फकत मेरे दिल से उतर जाइएगा, बिछड़ना मुबारक बिछड़ जाइएगा। مهوش چرا اینجا خوابیدی؟ هان گفتم همینطوری گردنم کنم ببینم چطوریه. دیگه الکی خوابم برد. خیلی گرونه نه؟ آره خیلی بد میاد. وقتی بندازیش معلوم میشه که چقدر گرونه. آقا شهریار خیلی دست و دل بازه. آره تو که ناراحت نشدی؟ از چی؟ این که بهم گردنبند داده و منم گرفتم. نه بابا، قبل از گردنبند به منم یه ساعت داد دیگه. آره اونم از این گروناست. فکر کنم به من انعام داده. چی؟ هیچی بابا، شوخی میکنم. همینطوری گفتم. بیا بخوابیم، بیا دیگه. برای چی گفتی انعام داده؟ میخواستم بگم مزد دلالی. گفتم اونجوری بدت میاد. انعام به جایزه میگن دیگه. چرا داری این حرفا رو میزنی؟ منظورت از این حرفا چیه؟ نمیدونم. اولا وقتی یه نفر نگات میکرد میومدی تو گوشم میگفتی نگاش کن. نگاه کن چطوری به من زل زده. امروز داشت سر تا پاتو برانداز میکرد، ولی تو متوجه نشدی. داره به چشم بد نگات میکنه. پس موضوع اینه تو به نیت شک داری؟ من کاری به نیت ندارم. خودم نگاهاشو دیدم. یعنی تو به هم شک داری؟ خفه شو مهوش. من نمیتونم به تو شک کنم. فقط این برام عجیب بود که امشب متوجه نگاهی اون نشدی. اولش منم همینو حس کردم. شکم کردم. ولی متوجه شدم که اون از هر چیز خوبی تعریف میکنه. حتی اگه زنی یکی دیگه باشه. آره شاید. منم از همین موضوع ناراحت شدم. اگه بخوای گردنبندو پس میدم. نه نگهش دار. چرا نگه دارم؟ چون اونجوری منم مجبورم ساعت رو پس بدم. پس بیخیه. تو خیلی بدی. امشب دارم میفهمم که من خیلی بدم. من نتونستم همه چی بهت بدم. اگه حماقت نمی کردی و اون پولو پس نمی دادی امروز با ماشین خودمون می رفتیم. میدونی هر وقت که تو رو نگاه میکنم به خدا میگم خیلی ازت ممنونم. هر وقت هم میخوام یه اشتباهی بکنم حس میکنم با تشکر کردنم ازش دارم بهش توهین میکنم. خب حالا یه چیزی بپرسم. آره.
تو برای چی مثل من فکر نمی کنی؟ بگو چطوری فکر کنم؟ فکر کن که منو داری باشه. خب معلومه که دارمت. پس بگو که به جز من چیز دیگه ای نمیخوام. یعنی به خدا بگم من هیچی نمیخوام؟ اگه اون اجابت کنه واقعا هیچی نمیده. بخواب لطفا. من الان غیر از تو خیلی چیزا میخوام. بسه بخواب دیگه. تا بیان یه روبی طول میکشه. لطفاً بشینیم. بفرمایید. میگه چرا باهاش نرفتم؟ خب شما هم بگو خوشم نمیاد که تو اتاق یه مرد غریبه برم. خودش رفت یا شما فرستادیش؟ من که خیلی دلم میخواد اون کل شب و از اتاق بیرون نیاد، ولی این ممکن نیست. گوشیت زنگ میزنه مامان. الو. چطوری عزیزم؟ از وقتی رفتی دیگه زنگ نزدی. انوشه؟ آره، مگه شمارمو نداری؟ نه نگاه نکردم. باشه ببین، عروس دوماد رفتن ماحصل. کجا؟ لندن. وای، آدم خیلی چموشی به نظر میاد. کی؟ زن داداشم دیگه، کیو میگم؟ چرا چی شده؟ وقتی عدالت فروش دیدم فهمیدم، ولی نگران نباش، من از اون چموشترم. دانیال رفته؟ آره اون ساعت 7:30 رفت. ببین پاشو بیا خونمون یکم با هم دیگه صحبت کنیم. راستی من شوکه شده بودم دانیال و شهیار چقدر با هم دوست شده بودن. آره. متوجه آقا شهیار شدی؟ دیدت یکم هول برش داشته. چرا؟ بابا پیش میاد عزیزم، وقتی مردا زنه خوشگلو میبینن دست و پاشون میلرزه. هیچ حرف مرفی هم زد؟ حرف مرف؟ همینطوری حال احوال. میدونم اهمیت نمیده که یکی پیشش نشسته. میدونی اولین باری که تو رو دیده بود چی گفت؟ چی گفت؟ این فرشته کیه انوشه؟ باشه ببین دارم میرم خرید، با هم میای؟ نه حال دارم نه پول. آدم بیچاره. باشه خدافظ. خدافظ. بله؟ ببین یادم رفت یه چیزی رو بهت بگم. چی رو؟ اون ممکنه شما دوتا رو شام دعوت کنه. لطفاً نیار، حتما برین. باشه میریم. برای چی با این لحن میگی؟ نه هیچی، فقط داشتم به روحام صبونه میدادم. باشه به صبحانت برس. خداحافظ. هنوز تمومش نکردی؟ بیا من بهت میدم. پسر خوب باید همشو بخوری. آقا دانیال لطفاً امضاش کنید. این برای چیه ها؟ به خاطر تأخیر و غیبت. غیبت برای چی؟ 2 روز دیر اومدین.
یه روزم ساعت 3 رفتین، اونم بدون اطلاع آقا. گفته بودم آقا حاتم، به خدا قسم گفته بودم. حتما پشت تلفن. خب باید مکتوب می نوشتین آقا دانیال. حرفای پشت تلفن تو سابقه نمیان. آقا حاتم، پس پایینش بنویسید که پشت تلفن اطلاع داده بودی. اونو که می نویسم باشه. پس امضاش کنید، تاریخ امروزم بزنید. خود کارو بدی. وقتی لگد به بختت بزنی همچین بلایی سرت میاد. یعنی چی؟ 1 میلیون پس دادی شما. میدونی حقوق چند ماهت میشه؟ یه عمر ذلت داره جناب. آدم از چش همه میفته. بله دانیال. وای، قربون اون صدای رمانتیکت برن. تازه از خواب بیدار شدی؟ نه همین الان دوش گرفتم. اوه. برای همین گوشیتو جواب نمیدادی؟ آره خیر باشه. هیچی، برام جریمه زدن. جریمه چی؟ 2 بار دیر اومدم، یه بارم زودتر پا شدم رفتم، واسه همین باید توضیح بدم به رئیس. زود پا شدی کجا رفتی؟ همون 1 میلیون رو برداشتم و آوردم خونه. آهان، یعنی اجازه نگرفته بودی؟ اجازه گرفته بودم عزیزم، ولی اجازه کلامی یا پشت تلفن تو سابقه ثبت نمیشه. ولی خودم میدونم که جرم اصلیم چیه. چیه؟ رشوه 1 میلیونی رو نگرفتم. پس حقت جریمه شی. اگه منم جای رئیست بودم همین کارو میکردم. زنگ زدم؟ آره. الو. سلام. از صبح تو فکر بودم بهت زنگ بزنم، ولی حس کردم فقط با حرف زدن آروم نمیشم. ببخشید نمیتونم تعارفتون کنم، بیاین تو. منم داخل نمیام. همین که شما رو دیدم برام کافیه. روزم ساخته شد. خداحافظ. با کی حرف میزدی مامان؟ یکی اشتباهی در رو زد عزیزم. میخواست بره واحد 400. فکر کردم عمو شهریار اومده. اون برای چی باید بیاد؟ مگه نمیتونه بیاد؟ ما برای چی رفتیم اونجا؟ نه معلومه میتونه بیاد، ولی وقتی ما دعوتش کنیم میاد دیگه، همونطوری که اون ما رو دعوت کرد. پس دعوتش کن، برامون کلی شکلات میاره. به بابات بگو اونم دعوتش میکنه. اون که باشه، ولی اگه شکلات نیواد چی؟ الو. من خیلی شرمنده‌تونم. برای چی اینو میگید؟ همین که اومدم بدون اطلاع، بدون خبر، نه حرفی زدم نه اجازه‌ای گرفتم، ولی چی کار میکردم؟ امروز 2 تا جلسه مهم داشتم.
ولی حوصله‌ام نیومد پاشم برم. حالتون خوبه که؟ نه خوب نبود دیگه. برای همین اومدم از شما دارو بگیرم. شما رو که دیدم مثل این بود که بیمار به داروش برسه. میدونین یاد حرفاتون میافتم. میتونم یه سال بپرسم؟ بله. کسی که یاد حرفاش میافتین دلتون نمیخواد ببینیدش؟ همین دیشب همو دیدی. بسه؟ یعنی یه شب ملاقات کافیه؟ آدمایی که خوب باشن همیشه میان تو ذهن آدم. به حرفاتون که فکر میکنم خیلی تعجب میکنم. هرچی به ذهنتون میاد و میگی. دروغ بگم که منافق میشم. سکوتم کنم خفه میشم. شما دروغ هم میگین؟ الان که خیلی دروغ میگم. شب که خوابم نمیبره الکی به خودم میگم من تو رو دارم. دانیل داره زنگ میزنه. فعلا خداحافظ. باشه خداحافظ. بله دانیل. هیچی، زنگ خونه رو زدن، تو گوشیتو قطع کردی. کی اومده بود؟ یکی میخواست بره واحد 4 ساعت اشتباهی اومده بود. آها. گوشی رو قطع نکردم، تماست قطع شد. باشه ببین، من توضیحاتمو نوشتم. اینم نوشتم که اولین باریه که دارم جریمه میشه. به کی نوشتی؟ مگه رئیس توضیح نخواسته بود؟ آهان. دارم اونو میگم دیگه. باشه. ببین گوشی قطع کن، من برم غذا درست کنم. باشه. خداحافظ. خداحافظ. این ساعت هدیه من به شماست. اولین هدیه از یه دوست برای دوستش. بعدش هم این رسم خونه ماست. کسایی که اولین بار میان خونمون به عنوان یادگاری بهشون هدیه میدیم. اینم برای شما آقا روحان. توش پر شکلاته. اینم یه پیانوی کوچیکه. من خیلی باهاش آهنگ زدم. ممنون. خواهش میکنم. و اینم برای شماست. اینا همه قیمتی هن آقا، درسته؟ خانم شما هم خیلی قیمتی هن. شما تو ساختمون ما زندگی میکنی؟ بله. پس بفرمایید بالا. ممنونم. من یه چند باری شما رو دیدم. بله، اسم من نصیره. بله، فقط اسمتون رو یادم رفته. محل کارتون هم اینجا سره؟ نه خیر، اینجا برای یه کاری اومده بودم. من الان دیگه بازنشسته شدم. آها. بله. نه هنوز نیومده. دیگه کم کم میرسه. کل روز تو خونه موندی؟ آره، بیشتر اوقات تو خونم. بعضی وقتا میرم بیرون برای خرید، یا مثلا یه شنبه میرم میگردم. میخوای کار کنی؟ کار؟ پیش من، تو دفتر من. بهت 100,000 تومان حقوق میدم. آقا دانیال چطور؟ منظورم اینه که حقوقش چقدره؟ اون خیلی کمه. پس باید قبول کنی. تو میری سر کار و منم درمان میشم.
چه درمانی؟ بابا گفته بودم که من فقط اونقدری حریصم که صورتتو ببینم. به نظرم معامله خوبیه. جواب نمیدی؟ اون قبول نمیکنه. منظورت اینه که اون حرف تو رو گوش نمیده؟ نه قبول میکنه، ولی اگه بگم پیش شماست هیچ وقت قبول نمیکنه. شک میکنه؟ به شما شک میکنه. شما وقتی منو میبینین قشنگ مشخصه فقط نگاهتون به منه. خب اینو نمیتونم کاریش کنم. مشکل من همینه. از خوابم که بپرم چشمام دنبال تو میگردن. خودم میدونم که این به صلاح دوتامون نیست. مهم نیست اگه بدش بیاد. از این میترسم که نکنه تو بدت بیاد. ببخشید ولی این پیشنهادی که بهت دادم منظورم کار کردنه. میدونی چیه؟ اینا همش بهانن مهوش تا تو رو ببینم، تو پیشم باشی. اون روز که گفتی از این حرف خوشت نمیاد، میدونی چیه؟ کل شب خودمو سرزنش کردم که چرا اونطوری گفتم، چرا همچین حرفی از دهنم پرید که تو بدت بیاد. ولی آخه چه کار کنم مهوش؟ چشمم که بهت میفته، تو رو که میبینم نمیتونم جلوی خودمو بگیرم. مشکل من اینه مهوش، نمیتونم حرف دلمو تو دلم نگه دارم. بلد نیستم فیلم بازی کنم. باشه یه کاریش میکنم. من تو رو نمیبینم، نه زنگ میزنم، نه حرف میزنم، نه میام دم در خونتون که ببینمت. به خودم حالی میکنم، هر کاری میکنم. قبول میکنم که من هیچ حقی بهت ندارم. خداحافظ. خیلی ممنون، لطف کردی آقا دانیال. نه نیازی به تشکر نیست. یه روز بیایم پیشم آخر هفته، میشینیم با هم گپ میزنیم. من واحد 400م. 400؟ بله واحد بالایی شما. آها، چه اتفاق عجیبی. امروز یکی اومده بود واحد 400 که شما رو ببینه، اشتباهی زنگ ما رو زده بود. آها باشه، پس یه شنبه میشینیم و حسابی حتما. خداحافظ. آقا بله. آقا امروز یکی اومد کارتون داشت، اسم شما رو گفت، شماره واحدتونم پرسید. منم بهش گفتم. بهش نگفتی که من خونه نیستم؟ نه آقا، وجناتشو که دیدم روم نشد بگم، ولی بازم حواسم بهشون بود. از در داخل نرفت، زنگ زد، با خانومتون صحبت کرد، بعدم برگشت. فکر کنم خانومتون گفتن که شما خونه نیستین. آها، با شاسی بلند اومده بود دیگه. بله باشه، مشکلی نیست. تشکر. دارم فکر میکنم برم سر کار. به نظرت برم؟ تا حالا جلوتو گرفتم؟ اوایل اجازه نمیدادی. اوایل مثل پسرای خام بودم که برات این کارو میکنم، برات اون کارو میکنم، ولی نتونستم کاری بکنم. پیشنهادی داری؟ با خونه نشستن از کجا بیاد؟ رزومه می نویسم و 2-3 جا می برم، ببینم نتیجهش چی میشه. چون سابقه نداری حقوق خوبی بهت نمیده، ولی باید امتحان کنی. میدونی برای چی این کارو میکنم؟ آره میدونم. میخوای کمک خرج من بشی، میخوای روحامو بفرستی مدرسه خوب،
میتونی سر شغل منشیگری پیدا کنی. چون بیشتر از تجربه به قیافه نیاز داره. تو فقط رزومه نفرست، کنار رزومه عکست هم بفرست، بعد ببین چه پیشنهادایی برات میاد. غذاتو خوردی؟ آره خوردم چی؟ آخه با آقا نصیر سمبوسه خوردم. برای همین شاید. آقا نصیر کیه؟ آقا نصیر همینجا تو ساختمون ماست، طبق بالاییمونه. ازم خواست برسونمش، دیگه با هم دوست شدیم. دیگه تو راه هم با هم سمبوسه خوردیم. غذا رو بذار بعد هم میخورم. باشه؟ روحام بودو بیا یه چیزی بخور. الان میام مامان. با انوشه حرف بزنم؟ چه حرفی؟ اون آقا شهریار که هست، اون یه بیزینس بزرگ داره. خب؟ به انوشه میگم که باهاش در مورد کارم حرف بزنه. برای چی میخوای پای انوشه رو وسط بکشی ها؟ تو خودتم میتونی باش حرف بزنی. من چطوری حرف بزنم؟ خب ما باهاش دوستیم دیگه، نیازی نیست رزومه یا عکس تو بهش بدی. من مطمئنم حقوق خوبی هم میده. تو باهاش حرف بزن. نه من که حرف بزنم انگار دارم دلالی میکنم. دلالی؟ ببین چی از دهنم پرید. منظورم اینه اگه من حرف بزنم صورت خوشی نداره. بودو لباست عوض کن، کنترلو بذار. زود برو ببینم. چای دم کنم؟ اگه دم کنی که خوبه. من که حرف بزنم انگار دارم دلالی میکنم. اون حرف دلالی هنوز رو دلم مونده. برای چی اینطوری گفتی؟ از رو عمد نگفتم مهوش، فقط همینطوری از دهنم پرید. ببخشید. بدت میاد برم سر کار نه؟ بگو. قضیه اینه دیگه. نه بدم نمیاد، ولی خوشم هم نمیاد.
بعد این روحام کجا بره؟ روحام میره مدرسه دیگه. مدرسه که تا ظهر تموم میشه. بعدش چی؟ بعدش هم پیش پرستار میمونه. ولی پرستار از کجا بیاری؟ پیدا میشی دانیال. خب بگرد. ولی اگه اینو بفرستی یه مدرسه ارزون، من میتونم از پسش بر بیام. اگه میخواستم همچین کاری کنم خیلی وقت پیش رفته بود. مدرسه خیلی مهمه. هنوز نرفتی سر کار ها؟ بعد داری انگلیسی حرف میزنی. داری تمرین میکنی نه؟ آب جوش اومده. اگه جای دیگه ای کار کنی من مشکلی ندارم، ولی اونجا که بری مشکل پیش میاد. اونجا یعنی؟ دارم آقا شهیار رو میگم. شاید اون مرد خوبی باشه، ولی وقتی میبینتت معلومه که داره نگات میکنه. چرا هنوز بیداری؟ سعی میکنم بخوابم. ناراحت شدی نه؟ یه چیزی بگم؟ من هر جا که برم مردم منو اینجوری نگاه میکنن، در موردم هم حرف میزنن یا فرصت کنن ازم تعریف میکنن، ولی به هم کم حقوق میدن. ولی اونجا حقوق خوبی میدن. میدونم روم غیرت داری. اگرم یکی نگاه کنه یا راجبم حرف بزنه تو خوشت نمیاد، ولی مردم همیشه نگاه میکنن، سعی میکنن حرف بزنن، یا حتی وقتی با تو هم. منظورت چیه؟ وقتی بده که یعنی منم کسی رو نگاه کنم، با یکی شروع کنم حرف زدن. اگه تو بترسی از نگاه مردم، اونا نیتشون رو عوض نمی کنن. اینقدر به اونا فکر نکن. به من فکر کن. به من نگاه کن. برای چی نگفتی که آماده بود دم در خونم؟ برای چی الکی گفتی به جای واحد 400 زنگ ما رو زدن؟ برای اینکه بدون دعوت اومده بود. منم دیدمش تعجب کردم. بعدم یادته که داشتم باهات حرف میزدم. گوشی رو قطع کردم. برای چی؟ چرا قطع کردی؟ تو نفهمی، نشنوی یا عصبانی نشی. این قدم فکر و خیال نکن و اعصابتو خورد نکن. خب برای چی اومده بود؟ بعدم چرا وقتی اومد که میدونست من خونه نیستم؟ برای اینکه من تماسش رو جواب نمیدم. چی؟ بهت زنگم میزنه آره؟ زنگ نمیزنه. زنگ زده بود. فهمیدم که شهیاره، گوشی رو قطع کردم. شماره تو از کجا آورده؟ اومده بود همینو بگه. شماره‌مو از انوشه گرفته بود. شماره‌مو هم برای این گرفته بود چون میخواد به تو کمک کنه. اون میخواد من تو دفترش کار کنم، کمک خرجت باشم. بعدم حقوق خوبی پیشنهاد داد. گفتش ماهی 100,000 تا میدم. ماهی 100,000 تا؟ یعنی از همون اول 100,000 تا میده؟ اون که اینو گفت. چه جوابی دادی؟ گفتم باید با شوهرم صحبت کنید. ولی با من که حرفی نزد. شماره منم داره. خب ببین چی دارم میگم. گفت اگه شما جواب مثبت بدی منم با دانیل حرف میزنم، وگرنه فکر میکنه که دارم براش دلسوزی میکنم. اوه، اون خیلی زرنگه. اون زرنگ نیست، فقط یه دوسته. ولی بازم اگه فکر میکنی آدم خوبی نیست یا خیلی زرنگه، خب باشه، من اونجا کار نمیکنم. دیگه بگیر بخواب. بعدشم از اون جاسوست که خبر آورده برات بپرس که من گذاشتم بیا تو خونه یا نذاشتم بیا تو.
چیزی شده؟ نه چرا؟ مامان عصبانیه. نه خیلی هم خوبه. راست میگم بابا، وگرنه موقع صابونه درست کردن 1000 تا حرف میزد. بپرس. مامان چی؟ دیدی گفت چیه؟ وگرنه میگفت بله. بگو چی شده؟ مامان شما عصبانی؟ 100% عصبانیه. زود باش، غذاتو تموم کن. چی کار میکنی؟ یه رسه گوش کن. من هیچ جاسوسی ندارم. پریروز که آقا نصیر رو رسوندم گفت واحدش 400. بعدش هم نگهبان اومد گفت یکی اومده بود دم در خونتون. پلاک خونه رو پرسیده و منم خودم آوردمش دم در. بلم کن. من از این ناراحت بودم که برای چی بهم نگفتی همین. بعدن حرف میزنیم. نگو که میخوای پیش اون کار کنی. لطفا. من نگاه اونو دیدم محوش. قبل از اونم دنیا رو دیدم. نگاه مرد اولین معرفیشه. از اون میشه فهمید نیتش و شخصیتش چی. फकत मेरे दिल से उतर जाइएगा, बिछड़ना मुबारक बिछड़ जाइएगा।